پارسه یا تخت جمشید، گوهر معماری جهان باستان. اینجا روزگاری غنی‌ترین شهر زیر آفتاب بوده است. در این مرکز برگزاری مهمترین جشن‌ها و آیین‌های امپراتوری جهانی ایران هر ساله در آغاز سال، یعنی اول فروردین ماه، نمایندگان و فرستادگان ساتراپی‌ها یا همان ایالات مختلف امپراتوری که داریوش بنیاد گذاشته بود در اینجا گرد هم می‌آمدند. آنان با خود هدایا و پیشکش‌های گوناگونی داشتند، همچون انواع زیورآلات ارزشمند، جام‌هایی از سنگ لاجورد یا طلا و حیوانات گوناگون. از یونانی‌ها و مصری‌ها گرفته تا بابلی‌ها و هندی‌ها همه حضور داشتند. هر کسی اجازه می‌یافت از این پلکان ورودی به طرف صفه بیاد کاملا مات و مبهوت می‌شد. اون در حالی که یک دشت سبز و خرم و پشت سر گذاشته بود، به صفحه عظیمی که بیش از 14 متر از سطح زمین ارتفاع داره وارد می‌شد. صفحه خارق‌العاده مملو از کاخ‌های متعدد و زیبا. ما الان در کاخ صدستون هستیم که خشایارشاه شروع کرد و اردشیر پسرش به پایان برد. این یکی از باشکوه‌ترین کاخ‌های تخت جمشید، 100 تا ستون داشته، 10 ردیف در 10 ردیف. هر کسی که از پله‌های آپادانا بالا می اومد بسیار تحت تأثیر عظمت و زیبایی اون رفت. در اینجا با ستون‌هایی که هر کدوم 20 متر ارتفاع داشتن روبرو می‌شد. قلبش تندتر و تندتر می‌زد. بعد با گذر از میان درهای عظیم چوبی که با مربع‌های نقشدار طلا و نقره مزین شده و هر کدوم 18 متر طول داشتن، وارد تالار اصلی شد. در درون کاخ اون الان شاهد فضایی افسانه‌ای و باشکوهه. فرش‌های رنگ و رنگ سراسر تالار پوشانده. تزئینات دیوارها به ابهت کاخ افزوده. در بالا سقف عظیمی رو می‌بینه که به سبکی زیبا رنگامیزی و تزئین شده. و بالاخره در انتهای تالار اون میتونه پادشاه رو ببینه که بر روی اورنگ شاهی نشسته، در حالی که مراسم باران شروع شده. به راستی که صحنه پرشکوهی بوده است. نمایندگان سراسر قلمرو امپراتوری از این پله‌ها عبور می‌کردند، به کاخ با عظمتی گام گذاشتند تا تحفه‌ها و هدایای خود را با احترام تقدیم پادشاه کنند. هر هیئت را نجیب زاده پارسی یا مادی هدایت می‌کرد. سپس ایشان به حضور پادشاه معرفی می‌شدند تا هدایای خود را پیشکش کنند و بعد جشن نوروز و مراسم سال نو آغاز می‌شد که آن را با نمادی از درآویختن شیر با گاو نمایش می‌دادند، یعنی که سال کهنه را سال نو به پایان رساند. چنین بود تخت جمشید. پیش بذارید خدمتتون عرض بکنم که تخت جمشید همینجوری مقدمتاً و بدون اینکه وارد عرضه دلایل و استنادات بشم، تخت جمشید یک مجموعه نیمه تمامی است که هیچ قسمتیش حداکثر بیش از 30% کار اجراییش پیش نرفته. اما من میخوام اینو بگم که گرچه مساحت این مجموعه خیلی زیاده و بیش از 130,000 متر مربعه، اما اگر تمام این 9 پنل کار ساختمانی که در این مجموعه به طور همزمان پیش میرفته تمام هم شده بود، یعنی به مرحله انتهایی هم رسیده بود و تمام سرمایه گذاری و نقشه هایی که قرار بوده روش انجام شده بود، باز هم به نسبت آثار معماری که در جهان باقی مانده از دوران خیلی کهن‌تر از تخت جمشید یک مجموعه بسیار حقیره و قابل اعتنا نیست. مثلا وقتی اینو بخوایم با آثاری که در مصر وجود داره بسنجیم، اصلا به هیچ وجه ارزش‌گذاری معماری روش ممکن نیست، برای اینکه این حتی با یک ستون معابد مصر هم قابل سنجش نیست.
یا با اهرام مصر که اصلا نمیشه به هیچ نحو برابری، یا حتی نمیتونید اینا رو با هم سنجید. یا مثلا فرض کنید با ابوالهول در مصر هیچ اسفنکس رو در جهان نمیشه سنجید، چه برسه اون 4 تا اسفنکس نیمه کاره‌ای که در تخت جمشید هست. به همین ترتیب آثار معماری که در آسیای جنوب شرقی هست حیرت انگیزه، تخت جمشید در مقابلش واقعا قابل گفتگو نیست. یا در هند یا در یونان حتی دقت کنید. به این ترتیب یا به خصوص و به ویژه در بین النهرین آثار سلوکی باقی مانده در اردن، در شام، در لبنان و در ترکیه حتی، اینها کارهای با به اصطلاح اجراهای باور نکردنی، چه از نظر ظرافت، چه از نظر محاسبه، چه از نظر نقش‌اندازی، چه از نظر دشواری محل کار. اما الان در دنیا کاملا قضیه لااقل برای ایرانی ها به این صورت تفهیم شده که در جهان هیچ چیزی، هیچ معماری بالاتر از معماری تخت جمشید نیست. اون هم در جهانی که مثلا دیوار چین یک قسمت کوتاهش با تمام تخت جمشید برابری میکنه که اصلا کارهای فوق تصور انسانی است و تمام شده است و بهره برداری شده است و پابرجایی شده در تاریخ نشون داده. این یه مطلب راجع به تخت جمشید. یه مطلب این که اصولا تخت جمشید بر خرابه های یک زیگورات خشت و گلی ایلامی بالا رفته. یعنی پیش از تصرف تخت جمشید به وسیله هخامنشیان اینجا یک مجموعه کامل معابد ایلامی و یک زیگورات قابل بهره برداری و در حال بهره برداری بوده. بخشی از این زیگورات را و این ابنیه خشت و گلی ایلامی را هخامنشیان اولیه، یعنی فقط در زمان داریوش و خشایارشا فرزندش، تخریب کردند و به جاش چند پنل ساختمانی رو آغاز کردند که در اثر حادثه‌ای که بعد بهش اشاره می‌کنیم این ادامه کار هم متوقف ماند و در اوایل ساخت تخت جمشید مثلا ادامه کار ابنیه به خودش رها شد، به خود رها شدنی که تا همین امروز هم به خودش رها. یعنی آن چیزی که امروز شما در تخت جمشید میبینید همون چیزی است که در 2480 سال پیش به خودش رها شده. از اصولا تخت جمشید بسته به شرایط اقلیمی ایران برای هیچ نقطه ای از ایران یک بنای بومی نیست. هرگز پیش از بنای تخت جمشید شما در سراسر ایران مجموعه ابنیه سنگی ندارید، پس از تخت جمشید هم باز مجموعه ابنیه سنگی ندارید، چون اینجا یه سرزمینی است که فقط فاصله درجه حرارت بین شب و روزش غالباً تا 20 درجه کم و زیاد میشه و بین فصل تابستون و زمستونش گاه تا 40 درجه کم و زیاد میشه. در یه چنین شرایط اقلیمی که کسی با سنگ بنا نمیسازه، چون سنگ اصولاً هادی سرما و هادی گرماست و در یک محیطی که انقدر تفاوت درجه حرارتی هست کسی اصلا در این سرزمین ذهنیت ابنیه سنگی نداره، هنوزم نداره. به خصوص فرم هایی که در تخت جمشید به کار رفته فرم های بومی و ملی نیست، هیچ پیشینه ای نداره،
پسینم نداره. یعنی پس از تخت جمشیدم کسی از اون شیرها، از اون گاوها، گوزنها، از اون چیزا روی بناها به وجود نیورده. این فرم هایی که در تخت جمشید ما میبینیم متعلق است بیشتر به بین النهرین و برخیش هم با تغییراتی متعلق است به یونان و روم کهن. با این تفاوت که شما در معماری بین النهرین یا در معماری یونان یا در معماری روم مواجهید با یه به اصطلاح استراکچر از پیش طراحی شده. یعنی وقتی میخوان یک ستون رو بسازن، محاسبات اولیه‌اش انجام میشه، تقسیم بندی قطعاتش انجام میشه، طراحی و زینت‌آلاتش انجام میشه. اینها به شکل بلوک‌های جداگانه، حالا فرق نمی‌کنه ستون، دیوارها هم همینطوره، به شکل بلوک‌های از پیش آماده شماره میخوره. بعد این بلوک‌ها برابر اون علائمی که تعیین میکنن کنار هم قرار میگیره و دیوار کامله میکنه یا ستون کامله. اما در تخت جمشید قضیه کاملا برعکسه. یعنی مواد خام بدون شکل تراش نخورده ای از نظر حجم و ابعاد گوناگون و با تضریس‌های مختلف روی هم چیده میشه، یک نمودار سنگی بیشکل و بدون فرم پیدا میشه. بعد بر اساس یه فرم این نمودار سنگی تغییر پیدا میکنه. یعنی از توی یه سنگ خام هنگامی که در محل اصلیش قرار داده شده مثلا کله یه اسب در میارن، یا مثلا یک دیوار راست از توی یه سنگ خام میتراشن. برای درک این موضوع به سراغ دیوار غربی تخت جمشید میریم. بازدید کننده های تخت جمشید اکثرا بی توجه به این دیوار وارد این مجموعه میشن. این در حالیه که این دیوار در خودش مسائل فراوانی برای گفتگو داره و تا میتونیم با بررسی اون به نحوه معماری این دیوار و سایر نقاط تخت جمشید پی ببریم. دیواری که با بررسی اون میشه فهمید هیچگاه تکمیل نشده و وقتی دیوار ورودی تخت جمشید هنوز کامل نیست و
هویت معین. در واقع ملغمه است از همه چیزهایی که ممکنه در یک مسیر چند هزار ساله تاریخی بتونه پیدا بکنه. در وهله اول این محوطه یک قلعه مانند خشتگلی داره که به تدریج در طول زمان خراب شده. بخش انتهاییش هم در سالهای میانی عهد رضاشاه، چنان که تصاویر کاملا حکایت میکنه، به وسیله همین آقایون اساتید از دانشگاه غرب وارد شده تخریب شده و اونجا مسطح شده. اما در عظمت این قلعه خشتگلی به احتمال زیاد ایلامی همینقدر باید گفتش که آوار ناشی از تخریب این قلعه سطح اولیه و نخستین این محوطه رو به اندازه ارتفاع تقریبی 5 متر بالاتر از سطح طبیعیش رسونده. یعنی اینک در محوطه نقش رستم شما آوار پراکنده‌ای می‌بینید که اگر ما نقش رستم اون چیزی رو که معروف به کعبه زردوش یا مکعب زردوش به کف اولیه مکعب زردوش نگاه میکنیم، میبینیم 5 متر از کف فعلی پایین تره. این آوار کوهسان فراوان در سطح وسیع پراکنده چیزی نیست جز حاصل تخریب اون قلعه. ما از اون قلعه یه نقاشی‌های قدیمی داریم که نشون میده که یک عظمت انحصاری مثل زیگورات‌های منطقه شوش اونجا هم برقرار بوده، البته نه به اون مقیاس، کمی کوچکتر. دلایل دیگه ای داریم که میشه گفتش که محوطه نقش رستم یک محوطه ایلامی است به طور کلی. در این محوطه نقش رستم یک بنای سنگی مکعب شکل هست که به مکعب زردشت معروف شده. البته اونا میگن کعبه زردشت و من اصطلاحی رو که بارش به کار بردم مکعب زردشت. این مکعب زردشت سند ابدی خیانتی است که دانشگاه‌های غربی با جعل واضح و روشن و بدون تردید و خدشه ناپذیر نسبت به تاریخ ما انجام دادن و کار این تجاوز رسمی و علنی رو تا آنجای پیش بردن که با وقاحت تمام در 3 سویه از این مکعب سنگی در نقش رستم برای ما کتیبه‌های باستانی کندن در سال 1316 و 17 شمسی و در اواخر حکومت رضاشاه. این کتیبه‌ها جدید کنده شده. اثباتش چند شیوه متعدد داره که ما در این مرحله گذشته از این که ما تصاویری داریم که نشون میده که بر این محوطه ها هیچ چیزی نوشته نبوده اون زمانی که از زیر خاک در اومده و شما بخشش رو دیدین، ما میتونیم شما رو ارجاع بدیم به یک نوع تصاویر دیداری از موقعیت های فنی این کتیبه ها. مثلا این کتیبه دیوار شرقی است. این کتیبه 2 قسمته. یه قسمتیش از زبان کرتیر بیان شده، یه قسمتیش از زبان خود شاپور اول. خب ما ببینیم که این آقایون چی گفتن. خواندن این کتیبه ها محاله، برای اینکه به شرحی که در مطالب کتبی قبلا اومده تعداد حروف زبان و خط به اصطلاح پهلوی بسیار کمه، یعنی 14 حرفه و طبیعی است که برای بیان یک مطالبی که به 28 حرف محتاجه بعضی از این حروف را چنین تفسیر کردن که به جای حروف متعددی دیگه استفاده میشه. مثلا گفتن هم الف این شکل معین، همین شکل معین دال هم هست، همین شکل معین سین هم هست، همین شکل معین مثلا ز هم هست. خب شما حالا برمیخوری به یک کلمه در این کتیبه، میخوای ببینی اینجا چی نوشته. مثلا فرض کنید که به ما گفتن که اینجا نوشته شاپور، میگیم که خب این که هم شاپور خونده میشه، هم مثلا فرض کنید شازور خونده میشه،
هم مثلا شهپور خونده میشه، چون شما دلت میخواد این الف بخونی، من میخوام همونجوری که شما گفتید که این رو در این حال ز هم میشه خون، ز بخونم. بنابراین شما میرید همون یک کلمه رو مثلا به 20 نوع مختلف شما میتونید بخونید. کی میتونه گزینش کنه که کدوم یکی از اینا واقعا منظور کتیبه کن اگر این کتیبه باستانیست بوده؟ پس بنابراین ما میگیم که یک، مشکلات نگارشی در این طوری است که قابل خواندن نیست، ولی همین کتیبه خورد و خمیره که حروفش ریخته و قابل اعتنا نیست و نمیشه ازش برداشت کرد و تازه خطش دارای نقایصی است که ازش چشم پوشی نمیشه کرد و نمیشه بهش کتیبه نوشت، ولی آقایون از توی همین کتیبه به هم ریخته یک داستان ساختن درباره اینکه شاپور با اسب و مرد و نمیدونم امکانات حرکت کرده به سمت اروپا و تسخیر کرده و همجور رفته جلو و هی آتشکده ساخته و هی نمیدونم مأمور گذاشته اونجا و رفته اون. وقتی فکر میکنیم میبینی که خب این همه آتشکده که این معتقده تا اون ور میانه اروپا مثلا ساخته، یکیش حالا یه شکلی یک قسمتش مثلا اجاقش یا مثلا فرض کن دیوارش کجای دنیاست، هیچ کسی به این حرفا کاری نداشته. فقط چون اونجا یه کتیبه است گفتن که خب بله اینجا نوشته که شاپور رفته مثلا فرض کن تا روم و هی اونجا آتشکده ساخته. اساسا این به عنوان سند تاریخ ساسانیان اینجا وجود داره. ما میخوایم نگاه بکنیم ببینیم که تا چه حدی ممکنه که این کتیبه رو شاپور یا جانشیناش یا به طور کلی در حد ساسانی کنده باشن. میایم نگاه میکنیم ببینیم که بر روی این سنگ آثاری از گذشته زمان هست، یعنی کرم خوردگی سنگ وجود داره. این کرم خوردگی ها به اشکال مختلف، از پریدگی های کوچک تا پریدگی های بزرگتر تا شکاف های عمیق تا شکاف های نازک در سطح این دیوار هست و کتیبه هم بر روی همین کرم خوردگی ها نوشته شده. یعنی چی؟ یعنی ایشون شاپور یا هر کسی دیگه که مأمور کندن این کتیبه در اون عهد بوده، وقتی داشته این کتیبه رو میکنده، چنان که تصویر به وضوح به شما نشون میده، هنگامی که رسیده به یکی از این کرم خوردگی ها، اون وقت قضیه نگارش رو متوقف کرده، از روی این کرم خوردگی پریده، ادامه کلمه رو در آن سوی این چاله ناشی از کرم خوردگی کنده. این کاملا چون یکی و دوتا و 10 تا نیست و همه رو ما به شما نشون میدیم، کاملا معلوم میکنه کسی که این کتیبه رو کنده، زمانی که میکنده این سنگ به همین شکل کرم خورده بوده و او رو مجبور کرده که در فاصله این کرم خوردگی ها چیزی ننویسه و کلمه رو 2 پاره کنه، نصفش در سمت راست کرم خوردگیش، نصفش در سمت چپ. در تمام این کتیبه هایی که بر این بنا هست این حکم جاری است. یعنی وقتی شما میرسید به لطمات سنگ، نوشتن قطع میشه، به بعد از لطمه منتقل میشه. خب نشون میده که این دیوار موقعی که کتیبه روش کنده میشده دارای این عیوب ناشی از گذشته زمان بوده. خب یعنی اگر ما فکر کنیم که این کتیبه کهنه، باید بگیم که در این محوطه بزرگ نقش رستم که این همه صخره آزاد هست و توش 10 ها و 10 ها تابلوی حجاری شده وجود داره، این شاپور گفته که من علاقه‌مندم که مطالبم رو روی سنگ خورده خمیری که مجبور باشید شما نصف کاره مطالبتون رو ول کنید برید بعدش رو اون بنویسید. آخه قضیه حتی به اینجا هم ختم نمیشه. ما دیواری داریم که میبینیم که در این دیوار آسیب هایی که وارد شده بر سنگ ناشی از گذشته زمان نیست، بلکه این آسیب ها جدیده. یعنی هنگامی که میخواستن این دیوار رو تمیز کنن و بشورن، برای بستن داربست در امکانات محدود زمان رضاشاه خود دیوار را سنگش رو سوراخ کردن و داربست رو اونجا زدن. خب اول سوال میکنیم که یک، شما با چه اجازه‌ای برداشت این دیوار رو اینجوری معیوب کردید و این آسیب ها رو بهش وارد کردید؟ 2، حتی بر این آسیب های جدید وقتی ما متمرکز میشیم میبینیم مطالب نوشته شده آمده بر این به این آسیب که رسیده
چند ساند بونده به لبه این آسیب متوقف شده، باز ادامه نوشته رو پس از آسیب چیز کرده. این برای هر کسی که کمترین وابستگی به تعصب داشته باشه کاملا حکایت میکنه که چه به سر ما آوردن. یعنی در عهد رضاشاه، در پایان دوران رضاشاه، یعنی در زمان 1116-17 برای ما کتیبه کندن به عنوان شاپور در مثلا فرض کن 700 سال پیش. هیچ کسی هم نگفته که آخه این چه وضعه، یعنی چرا این کلمه اومده وقتی رسیده به این آسیب و روش پریده، این نشون میده که این قلابیه. هیچ کس در این باره ها صحبت نکرده در هیچ حدی و در هیچ اندازه‌ای، بلکه همه همون متن دروغینی رو که خود آقایون دانشگاه شیکاگو به عنوان ترجمه این کتیبه هایی که تازه کندن به ما تحویل دادن، همون متن رو سر کلاس ها خوندن، بردن تو کتاب درسی و شاپور ساسانی ساختن ازش. کار را با این کتیبه که دارای 2 خط متفاوت است ادامه می‌دهیم. با دقت بیشتری در می‌یابیم که حتی جنس 2 سنگ این کتیبه ها با هم یکی نیستند. حقیقت این است که در تصاویر قدیمی این سنگ را به صورت تخریب شده می‌بینیم. برای تطبیق ساده‌تر محل کنونی این سنگ را با آثار موجود بر روی دیوار علامت می‌زنیم. این نمای کنونی این سنگ است که امروز آن را به صورت سالم و همراه با کتیبه می‌بینیم. برای تطبیق ساده‌تر از علامت‌گذاری‌ها کمک می‌گیریم. در اینجا از 2 نمای دیگر همان سنگ را با همان علائم می‌بینیم. حتی نوع جاگذاری این سنگ به خوبی مشخص می‌کند که این بلوک بعداً بر روی این بنا نصب شده و از لحاظ رنگ با بلوک زیرین تفاوت دارد. از اینجا می‌توان علت منظم بودن این کتیبه را نیز متوجه شد. به احتمال زیاد این سنگ بر روی زمین کنده شده و بعد در جای خود نصب شده. به همین خاطر منظم در آمده، ولی کتیبه زیرین که بر بدنه خود دیوار کنده شده است به منظمی آن در نیامده. شتاب زدگی در این جعلیات انقدر فراوانه و اسنادی که خودشون منتشر کردن انقدر لودهنده است که ما حالا میتونیم به راحتی اثبات بکنیم که این کتیبه اصولا نه فقط جدید کنده شده بلکه محتوی هیچ پیامی نیست، بلکه اصلا نمیشه خوندش. چون اگر اون خط به اصطلاح پهلوی رو نمیشه خوند، یونانیه رو که میشه خوند. که حتی در اون کتیبه یونانی یک کلام، یعنی یک جمله لااقل مطلبی که شما بتونید ازش برداشت تاریخی بکنی نیست. هرچی میخونی میبینی که این که معنی نداره، که این کلمه معنی نداره، بغلیش هم معنی نداره، بالای سرش هم معنی نداره. پس این نمایشی از یک مسئله است که بتوانند به بهانه این که بله ساسانیان کتیبه دارن به ما یک سلسله‌ای به نام ساسانیان که بسیار مثلا مقتدر بودن میرفتن 200 سال با رومیا میجنگیدن. اصلا هیچ کسی بهشون نمیگه که اون چیزی رو که شما دارید بیان میکنید خودتون میدونید راجع به کدوم روم صحبت میکنید، چون در دوره ساسانیان اصلا دیگه رومی وجود نداره که کسی براش بگه اونجا یک کلیساست و کلیسا اصلا با کسی جنگی ندارن که شما از کدوم روم صحبت میکنی. همین جوری با این فرض که همه چیز در اختیار خودشونه، هر مطلبی رو خواستن به عنوان تبدیلش کردن به یه حقیقت تاریخی. حتی اگر حمله خشایارشا با 5 میلیون سرباز به یونان بوده باشه و اگه کسی ازشون بپرسه آقا جان اصلا در زمان خشایارشا کسی خبر نداشته در سمت ما که یونانی هم بر روی زمین وجود داشته، چون ارتباطات ممکن نبوده، چون گذر از موانع دریایی برای هیچ کس در اون زمان میسر نبوده. آقایون میگن که ما نمیدونم 5 میلیون آدم رو برداشتیم رفتیم یونان و از 300 نفر شکست خوردیم اومدیم. حتی همین خنده ای هم که شما میکنه هیچکی نکرده و رفته فیلم شده
رفته کتاب شده، رفته هر چیز دیگه ای شده و این شده جزو حقایق تاریخ این منطقه. آرامگاه کوروش کبیره. کوروش کبیر مردیه که تمام ایرانی‌ها اونو به عنوان پدرشون قبول دارن. کوروش کبیر مردیه که 2500 سال پیش اعلامیه حقوق بشر رو داد، اعلامیه که الان در سازمان ملل ازش نگهداری میشه. این که حضرت کوروش بزرگترین معبد در دنیا و برای هر ایرانی. هیچ کس منکر این نمیتونه بشه و سیاستمدارا خودشون بهتر از من و شما کوروش کبیر رو میشناسن. کوروش از بزرگترین پادشاهان ایران باستانه و نقش مهمی در گسترش فرهنگ و تمدن جهان داره. نخستین منشور جهانی حقوق بشر میراث جاودان این پادشاه هخامنشی است. ولی اسکندر اومد نامردی کرد دیگه، اونجا زده مسائل قلیون رو برده دیگه، نداریم هیچ. این توریست حرکت ما زمانی که بابل رو فتح کرد اعلام کرد که اینک که به یاری مزدا تاج سلطنت ایران و بابل و کشورهای جهات اربعه را بر سر میگذارم، اعلام میکنم که در کشور من، کشوری که من فرمان رواش هستم، هیچ کس حق بردهداری ندارد. هیچ کس حق ندارد کسی رو به بیگاری بکشه. کسی برای کسی کار میکنه باید حقوق دریافت بکنه. در کشور من همه آزادن هر دینی رو که دوست دارن بپرستن. نام بردن و نقش رهبری او و نقش اداره او در نه تنها رهبری سرزمین بلکه در رهبری مؤسسات اداری و اداری که امروزه حتی وجود داره، میگن یک نقش کارسازه، یعنی هنوز زنده و بروزه. بیان بشه در مورد مقام و عظمت حضرت کوروش، به نظر من کم. هنوز کسی در اون حد به اون شناخت واقعی نرسیده در موردش. زمانی که اسکندر گجستک به ایران حمله کرد، یکی از سرداراش اومد و به اصطلاح به جسد عروس کرد، تمام اون جواهرات سلطنتی رو به تاراج برد. خب و به خاطر اون هوشی که ژنتیک برده پی میبره که چطور اینجا رو خراب کنه. چطور خراب میکنه؟ هر کاری میکنه اینجا خراب نمیشه. بله. تخت جمشید میاد آتیش میزنه سرستون‌ها رو. بعد از اینکه اونجا رو با آتیش میکشه میاد سراغ اینجا. کوروش یه کتیبه‌ای وارش گذاشته بوده، میدونسته یه نکته میاد اینجا اینو خراب میکنه. این کتیبه میگه این کسی که اومدی سراغ این مقبره به این یه ذره خاک من رشک نبر. و میدونید که کوروش وصیت میکنه که بدنشون مومیایی نکنه. میگه بذارید بدن من جزئی از، برعکس همه پادشاه‌ها که براشون مومیایی میشه، میگه بذارید بدن من جزئی از خاک ایران بشه. تو خودش این کشور رو بنا نهاد. من به کوروش کبیر احترام میگذاشتن، یعنی کسی بود که دوست و دشمن براش احترام قائل بودن. کتاب رو در 40 سال پیش 45 سال پیش که چاپ شده بود من مطالعه می‌کردم. اون چه که الان میگم از اون خاطر است که کتاب رو خودم نداشتم و در کتابخونه مطالعه کرده بودم. آره داشتم طرف دیگه نمو می‌کردم. یالا رودم اومد در داخل. آقا میشه بگید چی؟ الان متوجه شدی اسمتون؟ الان شما اگه منو تو دوربینتون داشت بودید من همش داشتم دور می‌زدم ظاهرا. متوجه نشدید چی نه؟ یه مقدار متوجه شدم چه دروغ بگم. اون یه مقدارش. یه مقدار چی براتون بگم؟ کلاً چی توضیح بدم براتون؟ یعنی همون یه مقداری که متوجه شدید. فقط به متوجه شدم اینجا قبور که نمیشه گفت. قبر کوروش، مقبره کوروش هستش. من درب ورودیشه، شما میتونید الان تصویر ببینید. پله‌ها رو باید یکی طی کنید، پله‌های ترقیه. به زور باید ترقه. یکی سر کنید برید بالا. اگه برسید. کوروش کبیر مردی که 2500 سال پیش همچون ستاره‌ای بر تارک تاریخ می‌درخشه و همونطور که اسمش کوروشه به معنی خورشید تابانیه که به وسیله اون مملکت ما روشن شده. کوروش کبیر کسی که ما رو به وسیله اون میشناسن. هویت ما هست، هویت ما ایرانی‌ها هست. از جنگاش صحبت میکنن، میگن که جنگ داشت با فکر میکنم هندوستان. اونا با پادشاه لیبی جنگ، با پادشاه لیبی وقتی جنگ داشت اونا اسب داشتن به یک لشکر بسیار قوی. اسب و هیچ که حریف لشکر اینا نمیشد. کوروش اومد اولین بار یه تدبیری اندیشید.
اومد در برابر اینا شتر گذاشت. اسب ذاتاً از جیغ شتر میترسه. شترها جیغ کشیدن و بویی که از شتر در میاد به شدت اسب ازش متنفر. اسب فراری میکنه و اون لشکر با اون قدرت، هرچند کوروش هم تو اون جنگ تلفات زیادی میده سپاش، ولی موفق میشه که امپراتوری بزرگ لیدیا هم از بین ببره و اینا هم زمین میکنه. زمانی که دیگه به اصطلاح اعراب حمله کردن به ایران و ایرانیا به عنوانی که به اصطلاح صدمه‌ای به این مقبره وارد نشه، گفتن اینجا قبر مادر سلیمانه، یعنی اینجا مقبره حضرت مادر سلیمان هست، چون به اصطلاح در هوش و ذهن اونا نمی گنجید که یک مثلا آدم بیاد این سنگ‌ها رو به اصطلاح کنار هم بگذاره. اینا فکر می‌کردن که به اصطلاح دیوان و این چیزا اومدن اینجا رو ساختن، همونطور که تخت جمشید رو فکر می‌کردن دیوان ساختن و اونو نسبت دادن به جمشید شاه که به اصطلاح همون حضرت سلیمان به اصطلاح در نظر اونا بود که دستور داده دیوار براش ساخته باشه. پاسارگاد در واقع اجاره دادن بخشی از محوطه‌ای از ایران که به نوعی نزدیک به تخت جمشید هم هست به شخصی به نام کوروش، تا این آدم را بهش حیات تاریخی بدن و زندش بکنن، زیرا تاریخ نشانی از کوروش نداره جز در دروازه های بابل. این نشان را هم ما بیشتر از تورات برمی‌داریم، یعنی چون تورات کوروش را به عنوان یکی از انبیای یهود حتی معرفی میکنه که مستقیما با یهوه صحبت میکنه و مأموریت تسخیر بابل را میگیره از یهوه و با این وعده که اگر شما بابل را آزاد کردید و توانستید اسیران یهود و ثروت یهود را در بابل آزاد کنید، آنگاه مختارید که منطقه را تمام امکاناتش رو در اختیار بگیرید. این عین اون چیزایی است که در آیات تورات به وفور و به تعدد میشه یافت. کوروش فقط در تورات دیده میشه. در طول تاریخ، در اسناد تاریخی، حتی قلابیش تا حدود 100 خورده سال پیش هیچ کسی کوروش رو نمیشناسه، یعنی این نام ناشناخته است. این کوروشی که امروز این همه داستان داره، این ظهورش بسیار بسیار جدیده و متکیست بر دو نشانه. یکی یک گل نوشته است که ظاهرا اینا میگن در بابل پیدا کردیم، ولی داستان خود پیدا کردن این گل نوشته که ابتدا نصفشو پیدا میکنن، سالها میگذره نصف بعدیشو پیدا میکنن و اون نصف ظاهرا تا آمریکای جنوبی هم میره برمیگرده. یک داستان بسیار بسیار سرهم بندی شده اینی که بله کوروش در بابل یه گل نوشته از خودش گذاشته که بر روش نوشته بله من خیلی آدم خوبی هستم، هوای همه رو داشتم، به کسی ظلم نکردم، که من البته یه نقدی بر اون گل نوشته دارم که به سادگی اثبات میکنه که این قلابی است. یعنی در قلابی بودن اون گل نوشته کوروش جای ذره تردید نیست به دلایل خود اون گل نوشته. من بخش مقدماتی این گل نوشته رو در یکی از کتاب هام بررسی کردم و نشون دادم اون چیزی که در بخش مقدماتی گل نوشته کوروش وجود داره انتقال متنی است از تورات. یعنی اون چیزی که تورات درباره کوروش گفته، چون گل نوشته کوروش دو قسمته، یه قسمتی یه سوم شخص روایت میکنه از کوروش، از نیمش به بعد کوروش خودش از خودش صحبت میکنه. من اون قسمتی که سوم شخص روایت میکنه از کوروش رو بررسی کردم و معلوم شده که اون شخص سوم شخص داره تورات میخونه به عنوان مقدمه گل نوشته کوروش. قسمت دومش هم که بیان مسائل مربوط به بابل از زبان خود کوروشه به قدری ولنگارانه است که به راحتی میشه به این نتیجه رسید و اثبات کرد که این گل نوشته قلابی است. پس یکی از نشانه های وجود کوروش در منطقه ما گل نوشته از جعلیات جدیده. این به این معنی نیست که کوروش در بابل نبوده.
کوروش به بابل وارد شده، اسیران یهود رو آزاد کرده، ثروتاشون رو آزاد کرده، ولی گل نوشته ای از خودش باقی نذاشته. این گل نوشته تاییدیه است برای اینکه میخواهند بگویند که او بنیانگذار حقوق بشر در جهان بوده. چون وقتی که از این گل نوشته صحبت میکنن میگن این اولین سند رعایت حقوق بشره، چون کوروش گفته من خیلی آدم نرمدلی هستم، به کسی تجاوز نکردم. خودش از قول خودش گفته که خب ارزش این حرفا معلومه چقدره. دومین نشانه حضور کوروش در تاریخ که جدید و تأسیسه همین پاسارگاده. اگر از این دوتا صرف نظر کنیم، کوروش اصلا نمودار مشخص یا نشانه آشکار دیگه ای نداره که ما بتونیم حضور تاریخی قبول بکنیم. در همریختگی بیش از حد تاریخ ظهور کوروش در منطقه ما و بلا تکلیفی مورخین و جاهلین کنونی برای تنظیم یه زندگی نامه جمع و جور قابل فهم تا حدودی قابل پذیرش برای کوروش نشون میده که کوروش در همون ماجرای تسخیر بابل به احتمال زیاد به دست مردم مدافعین بابل نابود شده، یعنی همونجا کشته شده. به همون دلیل هم ما میبینیم که فرزندان کوروش در برخورد با ادامه مأموریت کوروش تبعیت نمی کنن، علیه قرارداد پدرشون با یهودی‌ها وارد اقدام میشن و چنان که شما خودتون میتونید تحقیق کنید و این واقعیتی است. عجیبه که در حالی که در باره جزئیات مسائل هخامنشیان و اشخاص دخیل در اون در تورات صحبت شده، ولی از فرزندان کوروش هیچ سخنی در تورات نیست. از بردیا هیچ سخنی در تورات نیست. از برادرش هیچ سخنی در تورات نیست. خب چرا اینا اینقدر مغضوب شدن در نظر یهود؟ چرا اینجور بی‌اعتنایی نسبت بهشون شده؟ این نشون میده که مرگ کوروش برای فرزندانش درسی بوده و اونها ادامه پروژه تعهد شده به وسیله پدرشون درباره منطقه شرق میانه و بابل رو دنبال نگرفتن و برعکس چنان که خود یهودی‌ها در تاریخ‌هایی که برای خودشون نوشتن و همشون با هم صدا هستن با هم، فرزندان کوروش دستور میدن که همه اونایی که پدرشون آزاد کرده و به اورشلیم فرستاده 2 مرتبه بازگردونن و بنای هیکل سلیمان را که اونها آغاز کرده بودن متوقف میکنن. ما البته نمیتونیم 100% و با اسناد کافی این قضیه رو اینجوری به اثبات برسونیم. ما حرفمون رو بر اساس همین نوشته های خود یهودیان برمیداریم، اما میتوانیم بر این قضیه تکیه کنیم که چرا تورات فرزندان کوروش نمیشناسه؟ کمبوجی و بردیا چرا در تورات نیستن؟ اما جانشینشون که در واقع به شکل کودتا و با کشتن که کمبوجی و بردیا اومده، یعنی داریوش، یکی از نامهای پرتکرار در توراته. فاصله بین کوروش و داریوش چرا در تورات وجود نداره؟ پس اون بخشی بوده که آنها علاقه‌ای به پرداختن بهش نداشتن. بنابراین کوروش شخصیت تاریخی نیست، یک مأموری است از جانب یهودیان برای آزاد کردن ثروت و اسیران یهود از بابل که این کار رو با موفقیت انجام میده، ولی از اون پروژه جان سالم به در نمیبره و چون جان سالم به در نمیبره و در نتیجه آثاری نداره از خودش که به عنوان یک عنصر تاریخی شناخته بشه، در دوران جدید جعل‌های متمرکزی که بر روی کوروش انجام شده برای اثبات حضور تاریخیش اون گل نوشته و این پاسارگاد. پس بنابراین پاسارگاد یک برنامه‌ریزی توطئه‌گرانه است و یعنی هر کسی میدونه که این مقدماتی که بر روی زمین محوطه پاسارگاد جورچینی شده، یکی که از اونجا آوردن، یکی که از اینجا آوردن، یکی که از اینجا آوردن، کنار هم بر روی بیابان مطلق و بیابان محض چیدن، هر کسی میتونه بفهمه که اینا قلابی است. اینا چیزایی است که اثباتش خیلی ساده است. ما تعجب میکنیم از اون سیستم‌های سیاسی که
تو همین سرزمین دنبال روی توطئه های جاهلانه هستند که علیه مردم شرق میانه و به ویژه سرزمین ما به وسیله دانشگاه‌های حقه‌باز غربی انجام شده. هیچ کس علاقه نداره بگه که آقایون چرا این خیانت رو به ما کرد.